سلام دوستان، طبق قولی که بهتون دادم یه استراتژی شماره 4مون رو بهتون میگم که شکلی با خطوط سوینگ و میدلاین کار میکنیم. خطوط سوینگ و میدلاین هم عرض کردم خدمتتون که دوباره حالا میگم برای یادآوری. اونایی که دو رقم آخرشون 0 2 22 42 62 و 82 باشن میشن خطوط سوینگ، و خطوط میدلاین که فرد هستن و ما بین اینا قرار میگیرن اعدادی هستن که دو رقم آخرشون 13 33 53 73 و 93 هست. این در تمام چارت کارایی دارن. به این شکل خطوط رو میندازید به فاصله $9 و $11. اینا فاصله شون هست، بر اساس اصولی هستن که حالا خارج از بحث این موضوع امروز هستش. باش کار میکنیم. حالا مدت ها دیدید تقریبا چندین ماه یا بیشتر. حالا بهتون توضیح میدم با این اعداد کجا و چه شکلی استفاده میکنیم. نه همه جا، یه شرایط خاص باید داشته باشه که از اینا استفاده بکنیم. ما یک حرکت نزولی داریم، سقف ها و کف های پایین تر میزنه، مدام داره این کار رو انجام میده و میریزه. کار نداریم که چقدر میخواد بریزه، تا هر جایی میتونه بریزه. یه جایی میاد یه تغییر ساختار رو ما نشون میده. مشخص حرکت نزولی سقف ها و کف های پایین تره. یه جایی میاد یه تغییر ساختار رو ما نشون میده. اینجا میاد این آخرین کف تو حرکت نزولی هست و این آخرین سقف در حرکت نزولی که از بالا ریخته، این آخرین سقف ما هست. اینجا میاد یه اتفاقی میفته، یه نشونه به ما نشون میده که میخواد مارکت بچرخه و مارکت بازی احتمالات، احتمال میدیم که میخواد بچرخه. با چه مشخصه؟ این که این آخرین سقفشه و این آخرین کفه. از اینجا که حرکت شروع میشه، اینجا میاد از این آخرین سقف رد میشه و اینو میشکنه آخرین سقف رو. یعنی میگه آقا من میخوام احتمالاً از حالا سقف ها و کف های بالاتر بزنم و صعودی بشم. پس اینجا یکی از نشونه ها، این اولین و مهمترین نشونه که باید ببینیمش حتما. پس اینجا دیدیم که اومد آخرین سقف نزولی که ما اینجا داشتیم شکسته شد. اینجا در پول بک به این خط میدلاین ما، یعنی خط میدلاین شکسته شد، در پول بک به خط 33 میاد چیکار میکنه؟ اینجا میاد به این خط احترام میذاره. اولین نشونه رو که داشتیم که سقف بالاتر زد، حالا اومد بهش احترام گذاشت. به چه شکل؟ بدنه کندل 1 دقیقه بدنش نباید زیر خط بسته بشه به هیچ عنوان. میتونه وقتی که کندل 1 دقیقه شروع میشه بره پایین، حتی این خط رو بره پایین، ولی موقع بسته شدن خودش رو جمع بکنه و بدنش بالای خط بسته بشه. یعنی شادوش میتونه زیر خط باشه، بدنش نمیتونه زیر خط باشه. اگر باشه میتونه دوباره بریزه و این شکست به سقف میتونه فیک باشه برای ما. پس وقتی این اتفاق افتاد، ما اینجا با این کندل که بسته شد، کسایی که ریسک پذیرترن، استاپشون کوچیک‌تره، احتمال استاپ بیشتره، یا باید کندل تایید بعدش یه تیک بالای این زد و سبز بود، یا اینکه صبر بکنن کندل بسته بشه. خب استاپ بزرگتر میشه دیگه، بستگی به شخصیت معاملاتی خودتون داره. استاپ رو $0.5، حدود $0.5 کم پایین‌تر زیر خط میذاریم. $1.5 مثلا مجموع استاپ، $2 مجموع استاپ میشه، حالا بر اساس ورود هر کسی نسبت به توانایی خودش. و تیپیتون میتونه باشه $0.5 زیر خط بعد، یعنی 33 اگر میدلاین گرفتیم 42 سوینگمونه، $0.5 زیرش میذاریم 41.5 برای احتیاط ها که ممکنه تا اینجا بیاد یه دفعه دوباره برگرده. پس $0.5 زیر خط میذاریم تیپیمونو، اگه 42 خطمون باشه 41.5 تیپی رو میذاریم و یک کاری ما انجام میدیم. حالا هر کس روشا فرق میکنه. روش ما این شکلی است که ما 0.5% سعی میکنیم بیشتر تو هر پوزیشنی ورود نکنیم. 0.5% که ورود میکنیم یعنی تو اکانت $1000 شما اندازه‌ای که استاپتون رو میذارین، مجموع استاپتون نسبت حجمی باید بزنید که استاپتون بشه مجموعاً $5 اگه استاپ خوردید. و اگه تیپی بگیرید، تیپی چون 3 و 4 رو میده، ریواردمون 1/3 به 1/4 هست به خاطر فاصله خطوط، شما 15 تا $20 میتونید سود بکنید. حالا کاری که ما انجام میدیم، ما اگه $2 مثلا استاپمون مجموعاً باشه، وقتی که $2 وارد سود میشیم نصف حجممون رو میبندیم. با این کار خودمون رو بیمه میکنیم. یعنی میگیم آقا مثلا اگه 1 لات زدیم، نیم لاتش رو با $2 سود که رفت و سود بستیم، نیم لاتمون هم اگه استاپ بخوره $2 استاپ میخوره، این میشه سر به سر و صفر میشه. این استرس از شما میبره بیرون. تیپیمون هم میذاریم اینجا تا بزنش $0.5 زیر خط. این کاری که ما انجام میدیم.
اون ریسک ریوارد اگه شما رعایت بکنید نتیجهش رو تو اکانت های بزرگ میبینید. یعنی تمرین بکنید و رعایت بکنید مدیریت سرمایه، هم اکانتتون نمیسوزه، هم تو اکانت های بزرگ نتیجهش رو میبینید. یعنی اگر تو اکانت $100,000 شما 0.5% ریسک بکنید اینجا میشه $500. اگر تیپی بگیرید 1500 تا $2000. و اینکه با این کاری که نصفش هم میبندید سیف میکنید خودتون رو. و یک مشخصه دیگه غیر از این که آخرین سقف نزولی رو اومد برای ما زد و تغییر ساختار ایجاد شد، ما یک تاییدیه هم از RSI 14 RSI ساده 14 میگیریم. این اتفاقی که اینجا میفته باید حدود عدد 50 RSI، حدود عدد 42 RSI یا حدود عدد 30 RSI اتفاق بیفته و 30 رو نشکنه. این معمولا با اینم یه تاییدیه دیگه میشه، تاییدیه رو این خطوط میشه. و اگر ما یک دو پایه داشته باشیم به این شکل W انگلیسی، اگر این رو در عدد 42 داشته باشیم، رو عدد 42 یکی از تاییدیه قوی ترین تاییدیه ها میتونه باشه. یعنی 42 50 و 30 که بهتون گفتم، اگر این هم باش همزمان بشه یک حالت W یا دو پایه، خب خیلی بهتر میشه. این سیستمی است که ما با این اعداد سوینگ و میدلاین کار میکنیم و هر جایی ازشون استفاده نمیکنیم. و اگر اینجا نگاه بکنید ببینید اینجا درسته که اومده سقف، باز آخرین سقف رو دوباره زده، یعنی سقف بالاتر زده، ولی برای ما تاییدیه روی این خط 42 نداده که ما دوباره بای بزنیم. به چه دلیل؟ خاطر که بدنه کندل ها اگه نگاه بکنید زیر خط بسته شده. یعنی این مشخصات که ما اینجا داشتیم اینجا نداریم و این خط ما ورود نمی کنیم، چون این میتونه بریزه بیاد پایین، چون این خط احترام نذاشت. پس تمام این خطوط رو ترید نمی کنیم. و اگر اینجا اومدیم این زیر این بستش، ما دوباره اینجا سل نمیزنیم، دست معکوس نداریم. ما روندمون گفتیم تغییر کرده به صعودی، پس ما دنبال بای ها هستیم تا وقتی که این سقف کف ها دوباره به سمت پایین شکسته بشه. هر جایی بای و سل نمیزنیم، طبق اصول و با صبر میزنیم. اسم گروه ما الیگیتور یعنی تمساح هست. این خط های آبی که شما می‌بینید برکه آبی هست که ما منتظر شکارمون هستیم روی این خط ها. و یه نکته هم هست، مثل عقاب باید تیزبین باشید و نکته ها رو چک بکنید و جفت باشه با هم تا بزنیم. همه جا و همه خطوط رو ترید نمی کنیم. موفق باشیم.